आते जाते वरना इतने तो मरासिम थे कि आते जाते सिलसिले तोड़ गया. باشه دیگه ول کن. ممنون، در رو باز کن. تبسم، شاید داداشت اومده. معلوم نیست کجا بوده. همیشه که سر وقت می اومد. از دست این پسر. دخترم، داداشت اومده؟ آره؟ زید اومده؟ آره مامان، زید اومده. کجا بودی پسرم؟ هیچ جا. غذا میخوری؟ نه، گشنم نیست. بگو ببینم اون بچه هایی که بهشون درس میدادی پولتو دادن؟ نه. چرا؟ این دیگه یعنی چی؟ بابا وقتی پول نداشتن درس بخونن برای چی معلم خصوصی گرفتن؟ اونا پول دارن و پول نمیدن، بعد دیگه ماها باید چی بگیم؟ تو تهدیدشون کن، بگو اگه پولتونو به موقع ندین تو هم دیگه نمیتونی بهشون درس بدی. مامان آبجی الماس نهارو با خودش برده. خب باید چی کار میکرد پسرم؟ تو بگو تنها کجا میخواست زندگی کنه؟ نمیتونست بعد فوت زنمود که تنها باشه. ولی مامان اونجا رو قفل کرده بود. نهال نباید باشون میرفت. خیلی گریه کرده بود. آره پسرم. تو برای چی خودتو انقدر اذیت میکنی؟ ببین الان باید یه کار بزرگ کنی. باید خیلی درس بخونی، مدرکتو بگیری. وقتی یه آدم بزرگ شدی بعد خودمون میریم خواستگاری نهال. الان باید دوتاییتون سختی بکشین تا بالاخره مشکلاتتون درست بشه. یه کمی دیگه صبر کنید، مطمئنم همه چی حل میشه. این حرفا رو به برادرت نزن. اگه قسمتش به اونا باشه آخرش بهش میرسه. سنش هنوز کمه. اینایی هم که سنشون کمه اگه به عشقشون نرسن بازم فرصت دارن. منم میخوام از این نرسیدن نجاتش بدم. مامان، زنمو خودش از عشق این دوتا مرغش خبر داشت. اون خودش منتظر بود این بزرگ شه و به یه مقام مهم برسه، ولی زندگی بهش فرصت نداد. اینو حتی الماس هم میدونست. نهال آخرش برای ماست تا عروس یکی یک دونه خودمونه. بسه، انقدر حرف نزن پسرم. صبح باید بری دانشگاه، برو استراحتتو بکن. تو هم دیگه برو بخواب، باید بری مدرسه. پاشو. باشه چشم. نهال، چرا گوشی رو جواب نمیدی؟ گوشی تو کیفم بود، متوجه نشدم. برای چی گریه میکردی؟ خیلی برات نگران بودم. بگو ببینم مال آقا بامداد خوبه؟ مثل قبل. مادرش هم اومده درسته؟ باهات خوب رفتار کرد؟ آره، جواب سلاممو داد. جواب سلامو که به غریبه هم میده. آره خب من یه غریبم، مجبورم تو این خونه زندگی کنم. آخه این چه حرفیه که میزنی؟ اونجا خونه خواهرته. اصلا فکر نمی کنم اون صاحب این خونه باشه. فرق بین من و اون فقط اینه که اون مجوز داره تو این خونه باشه و من ندارم. ما دوتا تو یه سطحیم. 3 سال، فقط 3 سال صبر کن. بهت قول میدم با این کاری که پیدا کردم زود ازدواج میکنیم. برای همیشه میارمت خونه خودم. این 3 سالو به امید زندگی خیلی خوب بگذرون. گریه که نمی کنی؟ نه،
من فعلا برم، بعداً صحبت میکنیم. شبت بخیر. من از کجا میدونستم ترافیک اینقدر سنگین میشه؟ من خودم هم میخواستم زود برگردم. غذا پختم و رفتم. خب دونه تازه میخوری دیگه. گفتم بیام درست کنم. آخه با این رفتارت بیچاره نهال یه ذره ترسیده. ببین مامان فقط چند روزه فوت کرده. اون طفلی بازم نمیخواست از خونه بیاد بیرون. آخه چجوری بگم، فقط زار زار گریه کرد وقتی داشت از خونه میرفت. اگه خاله چند روز بیشتر میموند من یکم دیرتر میآوردمش. آخه من مجبورم. تو هم لطفا کمکم کن. من میدونم تو خوشت نمیاد که اون اینجا بمونه، ولی من باهاش چی کار کنم؟ آخه اونو پیش کی و کجا بذارم؟ ببین الماس، اونو تو این خونه نگه دار، ولی معنیش این نیست که اینقدر اسیر نگهداری از اون بشی که به من، پسرم یا مادرم اهمیت ندی. تازه این خونه واسه ما ستا هم خیلی کوچیکه. مادرم هم برای این کم میاد اینجا که ما اذیت نشیم. به نهال بگو سعی کنه جوری رفتار نکنه که ما حس کنیم نفر 4میم توی این خونه هست. بهش بگو تو این خونه کسی ساعت 10 به بعد تلویزیون نمیبینه. برای همینم باید تلویزیون خاموش کنه. لطفاً. وقتشه که بگیره چیزی نمونده کاپتان. چی شده خواهر؟ هیچی. همینجور اومده بودم تو رو ببینم. تو همینجا خوابیدی؟ خب تو نگفتی کجا بخوابم؟ خب جای دیگه برای خوابیدن نیست. باشه یه کاری کن. تو همینجا بخواب. خب من برای چادر و ملافه میارم. باشه. بیا. الان دیگه آروم بخواب. آبجی اگه خوابت نمیاد بشین یه سر از مامان حرف بزنیم. یه وقت دیگه از مامان حرف میزنیم. الان اون خیلی حالش خوب نیست. راستی تلویزیون نبین. تو این خونه ساعت 10 به بعد تلویزیون دیدن ممنوعه. فقط آروم بخواب. به اونجا عادت کردی؟ رفتارشون با چطور بود؟ امروز صبحم همونطور بود که دیشب بود. پس یعنی از اینکه خونشونی خوشحال نیستن، عوضم نمیشن. معلومه. باشه بگو ببینم دیشب چرا ناراحت بودن؟ خب ما تو ترافیک گیر کرده بودیم و داداش بامداد خودش برای مادرش غذا گرم کرده بود و گذاشته بود روی میز. همین. آخه خودش میتونست بیاد دنبالت. ماشینم که داشت. معلوم نیست چه جور آدمیه.
خودش میشینه تو ماشین و الکی تو خیابونا دور میزنه. اون وقت تو باید پیاده بری یا با اتوبوس. اگه من یه روزی ماشین بخرم، اولین کاری که میکنم میدمش به تو. اون موقع شاید خودم با اتوبوس برم، ولی خانومم باید با ماشین بریم برام. فقط 2 سال و 11 ماه و 29 روز. این مدت رو باید تحمل کنیم. میدونی من درسم رو شروع کردم. درسم تموم بشه باید مدرکم رو بگیرم. اون وقت میتونم وقتی اولین حقوقم رو گرفتم بیام خواستگاریت. میدونم برات سخته عزیزم، ولی باید تحمل کنی. همه چی رو درست میکنم، بهت قول میدم. تو فقط این روزا رو یه طوری تحمل کن. من همه تلاشم رو میکنم، همه تلاش برای اینکه بتونم زندگی خوبی برات بسازم. تو با دانشجویی که نیمه وقت داره یه جای کار میکنه ازدواج میکنی؟ اون گلدونایی که داشتیم و ببر خونه خودتون، هرچی از تو جمع کن، همه رو لطفاً بفروش، ولی وسایل مامانم رو بذار تو کمد باشه لطفاً. مامانم میگفت با سختی زیاد تونسته اون کمد رو بخره. اون قناری که داشتی چی شد؟ اونو چی کارش کردی؟ آزادش کردم. من تو یه شب قدر همه چیز خونه کوچیکمون رو فهمیدم. چیزایی که هیچ وقت بهشون توجه نکرده بودم الان برام با ارزش شدن. نه حال داری چی کار میکنی؟ همه دارن نگاهمون میکنن. ببین امروز که گذشت، مونده 2 سال و 11 ماه و 29 روز. اینم زود میگذره. میدونی با ارزش‌ترین لبخند آدم چیه؟ اونی که موقع گریه میاد. عزیزم. خواهر ببین برای اون نابیه این مدل چطوره؟ آره ولی قشنگه. برای یاسیناش باید فرق کنن. مگه تو نه؟ نگاه کن. باید ساده باشن. ببین آقا ناصر، این دفعه باید برای مشتری لباسا رو خیلی زود بفرستیم. خودت میدونی که چقدر کار مونده. بعد فوت مادرم. خیره. شما که میدونی تو هر خونه دیزاینرایی مثل ما هستن. مردم زود میتونن دیزاینر جدید پیدا کنن. لطفاً سفارشاتو زود انجام بده. چشم انجامش میدم خانم. تموم شد؟ خیلی خوب. بیا اینا رو هم ببین. خیلی خوب من دیگه برم. باشه آقا ناصر. ببین داشتم میگفتم اون لباس تنگه رو باید آستیناشو ساده بدوزیم. آره دقیقاً. یعنی همه جاشو پنس میگیریم و آستیناشو ساده میدوزیم. مادر جان بیاین اینجا بشینی. تو بوتیکت به نهالم سهم دادی؟ مامان برای چی باید به نهال سهم بدم؟ آخه داشت برای خودش کلی تر میداد. من فکر کردم شاید اینو هم شریک خودت کردی. مگه همه مثل پسر منن که مفت و مجانی خرج بقیه بکنن؟ مادر نهال خیلی عاقله. استعدادش توی فشن خیلی خوبه. ایده های خیلی خوبی میده. یه عمو و یه دایی، یعنی یه نفرم تو خانوادتون نیست که بتونه عزت خانوادت رو حفظ کنه؟ چه آدمای بی غیرتین. مسئولیتاشون رو انداختن گردن یه داماد و خودشون رو کنار کشیدن و غیبشون زده. تو فامیل ما فقط یه زنموی بیوه هست. دخترش با نهال هم دانشگاهیه. اون بیچاره ها زندگیشونو با پول تدریس خصوصی میگذرونن. فامیلای مامانم که همشون تو هندن. ما هیچ رابطه‌ای باهاشون نداریم. هیچ کسی رو نداریم که این دختر رو پیشش بذارم.
اولین کسی که نسبت بهش مسئولیت داره منم، همونطور که تو نسبت به من مسئولیت داری. من این مسئولیت رو قبول نمی کنی. من نمیتونم مثل تو چشمامو به مسئولیتی که دارم ببندم. چی؟ منظورت چیه؟ با حرف زدن از وظیفه و مسئولیت میخوای اینو ثابت کنی که نگهداری خواهرت وظیفه منه؟ بس تو رو خدا، همینجوری کل روز خسته میشم. همین الان داشتم پیش مامانم عیبای شما رو میپوشوندم. حداقل بذار تو این خونه با آرامش زندگی کنم. یه عمو و یه دایی، یعنی یه نفرم تو خانوادتون نیست که بتونه عزت خانوادت رو حفظ کنه؟ چه آدمای بی غیرتی هست؟ الو، باز که داری گریه میکنی؟ تو از کجا فهمیدی؟ نمیدونم، دلم شور افتاد، نفسم بالا نمیومد. امروز که دیدم تو دانشگاه گریه میکردی، چهرت کاملا مشخص بود که خیلی ناراحت شدی عزیزم، خیلی. گفتم حتما الانم داری گریه میکنی. صدای قشنگتم که گرفته. سید، من نمیخوام تو این خونه بمونم. میخوام برم خونه خودم. آخه چطوری میخوای اونجا زندگی کنی؟ مستمریمون که قطع شده، با چندرغاز چطوری میتونی زندگی کنی آخه؟ اینجا حالم خوب نیست. اصلا نمیتونم نفس بکشم. اینجا هیچ کس نمیتونه تحملم کنه. آبجی هم خودش تو این خونه جایی نداره. ببین گریه نکن، وگرنه منم گریم میگیره. فقط چند روزی رو تحمل کن. بهت قول میدم نذارم هیچ وقت گریه کنی. بعد ازدواج برای یه خونه کوچیک میگیرم. همه چی به میل تو پیش میره عزیزم. اونجا با هم دیگه زندگی میکنی. هر گوشه کنارشم به سلیقه خودت میچینی. فقط 3 سال. ببین دومین روزم گذشت. دیگه چند روز مونده؟ 2 سال و 11 ماه و 28 روز. فردا میای دانشگاه؟ آره. باشه، برو با پیامک حرف میزنیم. ممکنه یکی ببینه. چرا؟ مگه اونجا همه میفهمن داری با گوشی حرف میزنی؟ آره، ولی همه که خبر ندارن. مامانم میدونه. مامانم به هم قول داده روزی که درسم تموم بشه همون روز برای خواستگاری بیای. ولی اگه امتحاناتو پاس نشی چی؟ بعد خودم میام خونتون. تا اون موقع بزرگتر شدم. اگه زنمون ازش بیام خونتون اون وقت چی؟ بعد یه خونه جدا برات میگیرم. میریم اونجا زندگی میکنیم تا دوباره امتحانا رو پاس بشم. تو ناراحت نباش عزیزم. ولی اگه بازم بیفتی چی؟ تو زندگی کار دیگه ای نمیشه کرد. همچین چیزی هرگز نمیشه. تو خودت بزرگترین موفقیتم. ولی اگه بازم لطفاً به چیزای بد فکر نکن. من همیشه پیش تو هم عزیز دلم. تو هر شرایطی ازت حمایت میکنم. اینو بهت قول میدم که هر اتفاقی هم بیفته من همیشه پشت خودتم عزیزم. هیچ وقت تنهات نمیذارم. همه تلاشمو میکنم که زندگی برات بسازم که احساس آرامش داشته باشی، خوشحال باشی. فقط به هم اعتماد کن عزیزم. روزی میرسه که همه سختیامون تمام میشه. باشه، بیا تو پیامک حرف بزنیم. ممکنه کسی بشنوه. پس صدای خوشگله تو چطوری بشنوم؟ خداحافظ. خداحافظ عزیزم.
اونی که داره جواهر دوزی میکنه پارچه رو برات میفرسته. خیلی زود دستت میرسه. خیلی خوبه. آره همینطوره، ولی باید زودی بدوزیش. خیلی پارچه خوبیه، مال کشمیره. یه لباس برای 12، یکی برای 22. مال من سفارشی میدوزی دیگه. آره باشه خواهر، بگو ببینم چای بیارم یا شربت؟ نه هیچی. ای بابا یه چیزی بخور لطفا. باشه پس چایی بیار. آخه بعد نهار چایی نخوردم، یه ذره تشنم شده. باشه. نهال. بله خواهر. سلام. علیک سلام. نهال یه چای خوب درست کن. باشه. بعدشم مادر جونو صدا کن. چشم. به خونه ای تو عادت کرده؟ آخه خواهر چی بهت بگم، طفلی خیلی صبوره، از مجبوری خیلی زود عادت میکنه. ببینم خانواده شوهرت و شوهرت نگفتن چرا اومده اینجا؟ ای بابا خواهر یه روزم نیست که بهش طعنه نزنن و نگن مفخور. من و خواهرم شدیم اسیره دست این جلادا که تو این خونه زندگی میکنن. بدبختی اینه که نگه داشتن خواهر خودت تو خونه خودت سخته. یه پسر خوب براش پیدا کن و شوهرش بده. ولی میدونی خواهر، زنمون خیلی دوستش داره، میخواد عروس خودش بشه. مادرم هم پسره رو خیلی دوست داشت. هنوز قطعی نشده، دوتاشون سر این قضیه تفاهم دارن، ولی پسر هنوز آمادگی نداره. تا بخواد ازدواج کنه حداقل 5 سال طول میکشه. 5 سال؟ خانواده شوهرت و شوهرت 5 سال تحمل میکنن که اینطور؟ خیلی خوبه. آبجیگیتی فقط دعا کن که خدا دلشونو به رحم بیاره. مادرم اومد، بشینیم. سلام عرض شد. علیک سلام. حالتون چطوره؟ شکر خدا. مادر جان ایشون آبجیگیتیه، فامیلمون. ایشون و مادرم با هم دخترمو بودن، با هم از هند اومدن، خیلی همدیگر رو دوست داشتن. آبجیگیتی ایشون مادر بامداده. حالتون خوبه؟ از دیدنتون خیلی خوشبختم. تعجبم میکنم که تو خانواده الماس همچین آدمایی هم هستن. تو فامیل همه مدل آدمی هست، فقط روزگار و شرایط از هم دورشون میکنه. تو خونه ما مادر و پدرم بودن و خواهرم و 2 برادرم. وقتی هم ازدواج کردم اونقدر درگیر شدم که خبر گرفتن که هیچی. مادر بیمارم هم نشد ببینمش. ببین فامیلتون به چه سختی زندگیشو گذرونده و چقدرم مشکل داشته. تو قدر پسر منو بدون. شوهرش 2 ماه تمام این خانومو گذاشته بود خونه مادرش تا بره و مریضداریشو بکنه. بیچاره بچه‌م از صبح تا شب مدام یه پاش تو خونه بود و یه پاش تو بیمارستان. بعد الان مسئولیت خواهرشم قبول کرده. اول به مهمون تعارف میکنن. شکر رو بذار اونجا. چشم. خیلی خیلی ممنونم. متشکرم. تو مراسم ختم مادرشون شما رو ندیدم. من اومده بودم، شاید خودتون نبودین، ولی سوم نتونستم بیام. شغل شوهرتون چیه؟ متاسفانه ایشون فوت کردن. پسر آبجیگیتی ماشاءالله یه تاجر خیلی بزرگه. تو این سن کم میلیاردر شدن راحت نیست. معلومه خیلی شیک پوشن. ببین با اینکه مادر همچین تاجر بزرگیان بازم لباساشونو میدن به تو بدوزی. با اینکه میتونن لباساشونو به خیاطای معروف و خیلی بزرگم بدن. لباسای منو بذار تو ماشین باشه؟ چشم. نهال
لطفاً زود لباسای گیتی جانو بیار. الان میارم. بفرمایید. اینا چند تا؟ فکر کنم 4 تا بودن. به نظرم آبیه توش نیست. لباس آبیه کجاست؟ نمیبینمش. چی؟ نمیدونم. یعنی چی نمیدونی؟ خیاط همه لباسا رو با هم آورده بود. اون موقع چک نکردی؟ اصلا یادم نیست. نه حال؟ برو درست ببین. حتما همون جاها باید باشه. اینا رو با هم دیگه بسته بندی کن. کجا داری میری؟ در رو باز کن، دارن زنگ میزنن. چشم. آبجی، راننده گیتی خانم اومده لباسا رو میخواد. نه حالا اگه لباسا رو میخواد لباسا تو دستتن بهش بده. زود. همین الان. چشم. نهال زود لباس آبیه گیتی جانو پیدا کن و بیار. داره دیرشون میشه. دارم میگردم. چی شد؟ هیچی، لیوان شکست. لیوان شکست. نهال الان لیوانو ول کن. فقط بگرد دنبال لباسو بیارش. آبجی، لباس آبیه رو پیدا نمی کنم. یعنی چی پیدا نمی کنی؟ مسئولیت هم خوب چیزیه نهال. این چیه؟ هیچی، چیزی نیست. لیوان شکست. فقط دستم برید. برو زود لباسو پیدا کن و بیار. باشه، اشکالی نداره. من رفتم. داره دیرم میشه، باید برم جایی. اون لباس که پیدا شد برام بفرستی. نه حتما پیدا میشه. همین جاها باید باشه. من آره هیچ اشکالی نداره. خیلی خوشحال شدم دیدمتون. خداحافظ. برای چی لال شدی؟ چرا حرف نمیزنی؟ 10,000 تا یه منو تو دزدیدی؟ من نمیتونم آقا. دروغ نگو. بهم بگو پول من کجاست؟ زود باش. ولش کن. این چه کاریه؟ ولش کن. از حلقومت میکشم بیرون. گفتم ولش کن. برو زودتر برو. این چه کاریه داری میکنی؟ برای چی این بچه رو میزنی؟ به خاطر 10,000 روپیه؟ اینجا همه دارن از من سوء استفاده میکنن. همه دارن موی دماغم میشن. قیافه من اینقدر احمقه؟ این کار هر روزشه مامان. تا کی میخواد ادامه بده؟ این عصبانیت داوود تموم شدنی نیست. آرامش این خونه رو ازمون گرفته. نمیدونم پسرم کی مثل قبلش میشه. کی سر عقل میخواد بیاد. آخه اونقدرام مینا خوشگل نیست که از دلش بیرون نمیره. مامان شما هم زخمشو باز ول کردی. باید یه درمانی کرد دیگه. پسرا مثل دخترا صبر ندارن. فقط خودم میدونم که چی به دلم گذشته. مامان شما زنش بدین، یه دختر براش بگیرین. اون خودش درست میشه، ولی قبل از این که مینا عروسی کنه. مامان من دارم بهتون میگم اگه این قضیه بزرگ بشه برای هممون خیلی مشکل ساز میشه. یه دختر براش پیدا کنید که جمعش کنه. خودش با این بحث و دعوا میکنه، خودش هم اینو سر عقل میاره. مگه دیوونه شدی؟ الان شب تو کل فامیل آبروم رفته. بیشتر از این آبرومونو نبر. مگه من میگم یه دختر در سطح خودش پیدا کنید؟ هر دختری بود، یتیم، فقیر، مستحق، کسی که هیچ راهی نداشته باشه رفتاره اینو تحمل کنه و به شما هم احترام بذاره. کسی که از ترس تنهاییش و به امید پول داوود باهاش زندگیشو بگذرونه و به حرف شما هم گوش بده. مامان دارم میگم اگه یه دختر سطح بالا پیدا کنین با داوود نمیتونه زندگی کنه. حالا مگه این قبول میکنه؟ مامان شما فقط آدمایی رو پیدا کنید که در مورد عشق داوود به مینا و مشکلاتشون خبر داشته باشن. همین، هیچ اعتراضی هم به این موضوع نداشته باشن. همه بی احترامیاش هم راحت تحمل کنن. دلت خوشه ها؟ یه جوری میگه انگار همچین دختری تو بازار پیدا میشه و من برم بخرم و بیارم عروس خودم کنم. گیریم پیدام شد، باید بیا تو عروسی. اون وقت عقدنامه رو امضا کنه. این که ثبت نام مدرسه نیست خودم برم انجامش بدم. ببین چی میگم مامان. شما به داوود بگو ازدواج کنه.
وگرنه ما از اینجا میریم. مگه میشه کلید پیدا نشه؟ وقتی گفتم نیست یعنی نیست. برو پیداش کن. خستم کردی دیگه. کلید گم شده، زود پیداش کن وگرنه قیامته. این کلید چی شد؟ گم و گور شده. بهتون گفتم دیرم شده. یعنی کجا افتاده؟ من اون موقع همونجا نشسته بودم. بابا شماها شورشو در آوردین به خدا. همینجا گذاشته بودم. برای چی نمیفهمید؟ بابا بسه. برای چی پیداش نمی‌کنی؟ اینجا رو ببین. شما همتون کورید. برو عقب ببینم. حالا چطوره نهال؟ سلام. علیک سلام. بیا بشین عزیزم. چشم. بشین. حالتون چطوره؟ من خیلی خوبم. خونه رو راحت پیدا کردی؟ بله. چطوری اومدی؟ با اتوبوس اومدم. با اتوبوس؟ حتما تو اتوبوس خیلی سخت بود. نه سخت نیست، ماشینه دیگه. خیلی صبوری؟ نه فقط مشکلی ندارم. باشه بگو ببینم چایی میخوری یا برات یه شربت بیارم؟ نه ممنونم. خونم به نظر چطوره؟ بله بله ماشاءالله خیلی خونه خوبی داریم. آبجی الماس اون لباسا رو فرستاده. اون لباس آبی هم که گم شده بود و آوردم. همونی که به خاطرش کلی دعوت کرد؟ نه اون اشتباه خودم بود. باید وقتی از خیاط میگرفتم دقت میکردم. ولی حتما از دستش عصبانی شدی نه؟ نه اون خواهرمه. هیچ وقت از حرفای خواهرم عصبانی نمیشم. همینطور مادرم. لباساتون رو بپوشید ببینید چطوره. ببینید از مدلش خوشتون میاد یا نه. اگه هم خوشتون نیومد درستش کنید. خب منم بعدش باید برم. دانشگاهم دیر میشه. چطوری میری؟ با اتوبوس دیگه. نه بابا چرا با اتوبوس بریم؟ من با ماشین میرسونم. نه ممنون نیازی نیست. دانشگاه من خیلی دوره. اشکالی نداره. کار ماشین همینه دیگه، مسافتهای دور رو بره. نه ممنون اصلا نیازی نیست. من خودم میرم. نه من با ماشین میرسونمت. هیچ مشکلی هم نیست. باشه لباستون رو چک کنید و چون بعد من باید برم. میبینم حتما خوبه. مگه میخوام توی عروسی بپوشم؟ همینطوری برای تو خونه میخواستم. هرچی باشه خوبه. بله روی این لباسا خیلی کار شده. خیلی هم گرونه. نه بابا اونقدرم گرون نیستن. تو خونه من دخترم هم همینطوری میپوشه. عروسم هم اگه بیاد همینطوری میشه. باشه پس من دیگه برم. باشه بریم من میرسونمت. نه من خودم میرم. باشه برو. خدا نگهدار. ممنون. وقت نداری وگرنه همه این خونه رو بهت نشون میدادم. بله دفعه بعد میبینم. باشه خوبه. خداحافظ.
شده؟ چی شده؟ ای وای بچه چه شده؟ بچه دست هستش بچه‌م سوخته. ولش کن. خودم براش میزنم. کی اینو تو رو اینجا ول کرده؟ کی؟ مگه کوری تو نمیبینید که این بچه هم اینجا توی خونه است؟ یکی از یکی خودتر. تو کجا بودی؟ دیگه این حواس فردی تو بیش از اندازه داره اذیتمون میکنه. بسه دیگه شورشو در آوردی. بیا بریم پسر. همشون دیوونن. सिलसिले तोड़ गया वो सभी जाते जाते DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.